باید کتفی باشه، بنویس بیار بعد واسه ثبت کنم. گفتن شفاهی هم میشه. بله قانونن آره، ولی عملا نه. چرا خود نمی نویسی؟ سواد داری؟ دارم. مشخصاتمو نوشتم ولی بقیهشو نمیدونم، یعنی نمیتونم. شما بنویسی؟ من که نمیتونم خانم، صد تا مثل شما اینجا وایسادن. اگه من بخوام برای شما بنویسم مجبورم واسه همه بنویسم. مثل من صد تا اینجا؟ چیه بابا؟ از روز که زن شده هم تو داره آشغال میخوری، تو یه چیزی بهش بگو، کوکوی کتلتی چیز درست کنم بیزد تو کیفش دیگه. باز خوبه تو این اوضاع احوال حالا غذا خوردن داره بنده خودتون. تو واسه از اینجوری بمونی چی میشه؟ همه سم و سرطانه بخود. خوبیش اینه که ظرف و ظروف و سفره نمیخواد. خب همین خیلی مهمه دیگه. غذا مهمه هم زود آماده بشه هم بشه زود خوردش. تازه خوشمزه هم که هست. هم گول همین مزه شو بخواد. تو یه بار اینو امتحان کن. با تماشاش میشی. خوردم دیگه، هم سوسیس خودمون یه ذره بزرگتر. خوشمزه هم از خاک بر سر. خانم ماجی اون قرضن بار دیروز بردار بیار مینم. بله بله اومدم. چی شد چی شد؟ سلام آقا جلا، حال شما خوبی؟ خانم خوبه، انتورایی چطوره؟ بله؟ چی؟ کجا؟ دندونات ببینم، چشمونو محکم فشار بده، دندونات ببینم، دندون باز کن، دندونات ببینم، خیلی خوبه، خیلی خوبه، دست من فشار بده، ببندی، دست من فشار بده، دست من فشار بده، محکم، محکم، پای چپو بیانی بالا، پا قدرت، تا اونجا که میتونی بیانی بالا، پای راست حرکت بده، پای راست حرکت بده، بیشتر نمیتونی؟ بیمار ای کیوه؟ سریع انتقال بده خواهد بشتش
رفته؟ من نمیدونم آقا، اومدم دیدم نیستش. دستش ده؟ نه فکر نکنم، چند سال داره با شوهرم کار میکنه. همیشه انقدر مطمئنی؟ من میگم فکر نکنم، یعنی چون خیلی دوسته با شوهرم. این چقدر زود نظرتون عوض شد؟ مثل داداشم میمونه آقا جلال. چون مثل داداشتون نمیتونه این بلا رو سرش آورده باشه؟ چرا وای نستاد بگه چی شده؟ الان اینجا چی بنویسم؟ دعوا بوده، تصادف بوده، زورگیری بوده، چی بوده، چی بنویسم؟ نمیدونم آقا، من سنگ زد گفتی و بیمارستون منم اومدم. حتما بهش بگید بیاد کلان تری. الان کسی که باید دنبالش بگردیم اونه. انشالله حال شوهرتون هم بهتر بشه، برمیگردم ازش تحقیق کنم. شما هم در مورد اون پسره هر چیزی که میتونید برام بنویسین، یا شفا هم بگیم من بنویسم، آدرس، تلفن، خلاصه هر چیزی. در ضمن اگه عکسی هم ازش داریم برام بفرستین. بهترین حالت یعنی چی دکتر؟ من نمیفهمم. متاسفانه اینقدر ضربه شدید بوده به عروق نایه گردنشون که به دنبال اون دچار سکته مغزی شدن. چیزی که میشه پیش بینی کرد تو آینده حتما دچار عوارضی مثل فلج اندامی فوقانیشون خواهد شد و اختلال تکلم که البته ممکنه که گذرا باشه. چیزی که خیلی مهمه باید هرچی زودتر درمانهای نگهدارنده که شامل فیزیوتراپی، گفتار درمانی و درمان داری هرچی زودتر برشون شروع کنیم. پولش چقدر میشه دکتر؟ با توجه به اون که ممکنه که نیاز به عملهای متعدد پیدا کنه، خب بیمه هم که نیستن، هزینه‌شون کم به نظر نمیرسه. چیزی که مهمه برای فیزیوتراپیشونه که باید هرچی زودتر شروع بشه، که برای اونم من یه پیشنهاد بسیار خوبی براتون دارم. ایرج آه بده کمک یه باشا آقا بزمت این پاش بری بنز دستی کن بنزو پشتی خودتم کمک بده ایرج جان بشی درست بکنم این درد برنی از شما درد باشی این من خیلی ممنون آقا، بفرمایید، دست شما درد نکنه، خدا خیر بده، خدا حافظ شما. ایرج جان، رسیدیم خونه. گرد غربت خونه رو برداشته بود. تازه کل دیروز اینجا بودم، تمیزکاری. صبح هم یه کارایی کردم، بازم اینجوری. خوش اومدی. من لباسم در بیارم. نگاه میکنی؟ اینو دیروز گرفتم از سمساری سر بیسین، گفتم برای بالا پایین شدن راحت تره، سالمه. حالا بعدا یه دونه درست حسابیشو میبینیم از این طبیا. ایرج کمک کن، این پاتو بذار زمین. یواش یواش سمساری میگفت مادر همسایه شون هم مریضه، یه دونه از این طبیا خریده. خب ولی بنده خدا مثل که خیلی دووم نمیاد. خب بعدا میشه با قیمت خوب ازش خرید. گفتم 100 سال، حالا من بمونم تا ببینم مادر طرف چجوری. ولی من هیچ خبر ندارم. اینقدر اومدن رفتن میری اعصابمون به هم ریختن. عباس هم یهو قاطی کرد، گفت چیه هر روز میان اینجا هی کشی که ما رو میدین. حرفای بی خود میزدن. نردبونو ببرم، میخوام پرده رو واکنم. ببر. چی میگفتن حالا؟ هیچی بابا، دری وری. عباس هم خوب جوابشون داد. میگم میری این روزا کمک میخوای بگو، تعارف نکن. باشه دست ما هنوز سر اون دکه.
که آقا ایرج مدیونیم به خدا. حرفا چیه؟ این چند وقت کسی نیومد کمک دسته؟ آره ایرج قرار بود بیاد، اونم بار شیشه داره بزن بزن. وا آره. مگه اون با شوهرش اون سال فراری نشد؟ نه با اون خواهر بزرگه از کوچیکه عصبیه است. خب اون که بیاد که میشه بارت بیشتر. حالا اونم چیزی از دستش برنیمید با یه بچه تو شکم؟ نمیتونه بیاد اونم. میگم من این چند وقت دیگم سفیده میره سر خونه زندگی شا لای به سلامتی. آره عباس آقا چجوری راضی شد؟ راضی که نشد، ولی خب باید بره دیگه. با این پسرم که آدم بشون نیست، نه کار درست حسابی داره نه اخلاق آدمی زاد. از این قفلاس مری دختره رو میدونم خیلی اذیت میکنه، حالا یه همش چکش کنه. میگم این شلنگم بردارم بردار دل دیگه عرض است، دوستش داره دیگه. برو بابا دوستش داره چیه؟ میخوام دوستش نداشته باشه. پسری یه بار پشت اومده خونه ما چای توالتمون رو خالی کرده، دختر من برقش گرفته. آخه به کی بگم باورش بشه؟ که شغل که آر نیست، اونم باید یه لقمه نون حلال در بیاره دیگه. تو فامیل چی بگن؟ بگم دامادم چیکار است؟ مسترا خالی میکنه؟ به بچه برادرم ندادمش، گفتم نفکش و بوی نفت و گازوئیل میگیره. اینو کجای دلم بذارم چا خالی کنه؟ والا وقتی هم میاد که با اون تانکر لعنتیش وقتی میاد تو محل بوی گوه همه جا رو برمیداره. تازه با اون پا میشن با سفیده میرن دور دور. به خدا اینجور نگو عبد است، به خدا گناه دارن جوونن. حالا اون چای مردم خالی کنه چی میشه؟ میونه این همه آدمون بد بشه داماد من؟ شانس نیست که، ولی شغل مگه کمه؟ به قول قدیمی ها پیشونی منو کجا میشونی؟ نداریم دیگه. عبدست میگم نگو به خدا داماد دار میشه. به نمیاد. خیلی ازامه شلا. مرسی. میگن همه والا یادت نره عروسی بیای بدون تو صفا نداره. دست ایرج خانم بگیر بیا، برای روحیش هم خوبه. باش. دست درد نکنه، همه زحمت شد براتا. عقدست بود دیده بود اومدیم، خواست خبر بگیره. عباس هم بهت سلام رسونده بود، پیغام داده اگه کار چیزی داشتیم بهش بگی. کاری که تو واسش کردی با این جروسه همسایگی از بین نمیشه. وای ایرج، با این ریش انقدر عوض شدی انگار یکی دیگه تو خونمونه. یه دقیقه صبر کن. عبدست میگفت این چند وقت که نبودیم یکی دو نفر آمدن سراغ تو گرفتن. یواش سرتو بچرخون. نمیدونی کی بودن؟ خیلی خوب شد. ببین کلید دادم عقدست موقعی که نیستم بیاد سر بزنه. سوز نمیاد از اینجا؟ سردت نیست؟ پرتوی؟ بله. ایره؟ زنشم بفرمه. کجایی خانم؟ کار یه مملکت خوابیده سر گشت گذارتون. بله. سر وضعتون هم نرسیده نه؟ درست اومدین آقا؟ بله درست اومدین. بگید بیاد دم در. نمیتونه، اگه حرفی داریم به من بگی. انقدر وضعش خوب شده؟ ویتریس پر میکنه؟ نمره میده به مردم ها؟ این چه طرز حرف زدن آقا؟ 30 روزه دارم توی این مربوط میکشم و موسموس میکنم خانم. 30 روز واسه شما 30 روزه، واسه من کنتوره، چرتکست. منم مأمور اجرا، حالا فهمیدی؟ نمیفهمم چی میگی. آقا حساب چی؟ ببین فکر نکنی ازت میترسم، یا درست حرف بزن یا راتو بکش برو. یه خورده بیا جلوتر اگه پس افتادی سرت نگیره. کمپوزات تموم شد، بفرمایید. کجا داری میری واسه ببینم؟ آقا چنین جوری میکنی؟ امروز اگه بخواد بیا 30 روزه، فردا 31 روز، خودش میدونه فرقی دو تا خیلیه. فرقش چیه؟ من نمیفهمم. فرقش اینه که اون یه روز تو حساب کتاب یعنی 30 روز، یه ما میاد رو حسابش. کنترل همینجوری داره واسه 106 میندازه. حالا اما گفتم چی رو گفتی آقا؟ من حساب کی حساب کتابی چی؟ من نمیفهم شما چی میگی. باشه من خر، تو نمیدونی حساب کتاب چی. برو خانم برو معطلش نکن. من کلی کار دارم سرت نمیشه. من میگم شما بگو چیه دردت، حرف نمیزنی. بس من تفره میگم. من کجا بدم؟ درو واکن. درو برای چی میبندی؟ درو واکن ببینم اون تو چه فوندیش که چی بشه ها؟ برو بهش بگو این یه مرد رو تکلیف بول مردم روشن کنه. واکن ببینم درو.
خواهی باش حرف بزنی؟ بیا برو، بیا برو همه رو ازش بپرس، برای همه رو بپرس، چون یه دفعه اینجا باشه من نمیدونم با تو. دیدیش؟ ازش پرسیدی؟ حالا بگو حرف حسابت چیه؟ گفتم درست درمون نگفتم، من نمیدونم، یا بگو یا دیگه نیا. نمیام، مجبورشم نمیام. رو خط ایرج شما رو وسط میفرستم زنگ بهش کنم. چی میخوان ازت؟ این کی بود که من تا حالا ندیده بودمش؟ که از همه چیز هم دیگه خبر داشتیم ایرج، چی شد؟ کی پول قرض گرفتی؟ از هم واسه چی پول گرفتی؟ تو رو خدا یه جوری بهم بفهمون، پول ازش گرفتی که وقتی حرفشو میزنه اینجوری گور میگیره؟ من نمیدونم اینجا کجاست، شما کی هستی؟ به این آقام گفتم راست و مستقیم به من بگه از ایرج چی میخواد، گفت زنگ بزن. تماس گرفتم، آدرس اینجا رو دادن، اومدم اینجا، ولی نمیدونم رفت من و ایرج به اینجا چیه. سعی میکنم باور کنم. خانم من اینجا نشستم با این چند تا میز و صندلی و یه مقدار سرمایه که هر دقیقه کم و زیاد میشه، خرج زن و بچه‌مو این کارمانده رو در میارم. تو یه ماه گذشته 27 روزشو اینجا نشستم بدون اینکه بخوابم. حالا تو این اوضاع احوال بزنه دو تا مثل شوهر شما پیدا بشه، دیگه کار من تمومه. باید برم اونجایی که هواش خنکه. ایرج آزارش به هیچ کس سال نرسیده. چیکار کرده با شما که تهش براتون زندانه؟ از من پول اجاره می‌کرد. حالا موعدش گذشته، باید پس بده، ولی نمیده. پول اجاره کرده یعنی چی؟ مگه خونه است؟ بله اجاره میکنه خانم، ولی نه هر پولی رو. ایرج از هم دلار اجاره میکرد، باش چرخی میزد و با اجارش پس میداد، تا اینکه زد و یهو قیمت ها تکون خورد. البته تکون که نبود، زلزله بود. ایرج طمع کرد پس نداد، پول کمی نبود خصوصا برای اون. نمیدونم چقدر پول بوده، ولی ایرج مال مردم خور نیست، هرچی باشه بهتون برمیگردونه. شیر پاک خورده بود، مال و ناموسم رو میسپردم دستش با دل قرص. ولی بی پدری این پول لامصب. چقدر بوده؟ 25,000 تا دلار. من از دلار سر در نمیارم، به پول خودمون چقدر میشه؟ حالا میگم. با حساب و کتابش میشه 97 میلیون تومان. بله عزیزم، بله. الان بلیط و بوچر هتل و ویزا رو میزنه. فیاس که نه، بیزنس گرفتم. باشه چشم، فدات شم. انگلیسی ها یه ضرب المثل دارن که میگه آدم موفقیتشو مدیون زن اولشه و زن دومشو مدیون موفقیتش. ولی من یه چیز میگم، زنم همون زن اول. زندگی ما را اگه سه دفعه بتکونی دوباره از نو بچینی، انقدر پول نمیخواد. ایرج چه به این پولا؟ به هر حال اون قرارداد اجاره دلارها به شوهرتونه با سفتهاش. اگه تا 3-4 روز دیگه دلار یا ریال رو پسا بود که هیچ، وگرنه دو طرفه میام جلو. هم به جرم خیانت در امانت ازش شکایت میکنم، هم سفتهاشو واخواست میزنم میذارم اجرا. عملیات اجرایی خودمون هم که سر جاشه.
سلام. سلام. آقا اجازه دست شما درد از که دلار توی خونه خرج کردی. اصلا من این لامصب رو نزدیک دیدم. در خدمتم. ببخشین با آقا ناصر کار داشته. خواهرش. ما اینجا ناصر نداریم خانم، بفرما. یعنی چی آقا؟ مگه اینجا مغازش نیست؟ مغازش نه، مغازه جفتمون. البته بود. خب بوده دیگه. بوده بله، ولی الان دیگه نیست. بفرما. من نمیفهمم الان کجاست. دو تا خیابون بالاتر، تشریف ببرید اونجا زیارتشون کنید. خدا واسه همه تون رسون. ترس حرف زدن آقا؟ چیز بدی نگفتم که. اتفاقا باید شما خوشحال بشید که تو این بازار بی نفس همینجوری واسه خودتون دارید عمود به آسمون میرید بالا. اینجوری خوبه گفتم؟ آدرس شما به من میدین؟ سلام، خوش اومدید. سلام داداش. ایرج رو زدن. زدن و فرار کردن. نمیدونم کیا. علیل انداختنش رو دستم. ایرج که اهل دعوای حرفا نبود. میدونم. شاید هم تصادف باشه ولی نمیتونه حرف بزنه. یه طرف بدنش هم فلج شده. دوز که به کادون بزنه بالاخره عقدش رو یه جه خالی میکنه دیگه. تو عالم خواهر برادری میخواستم یه چیزی ازت بخوام.
اینا رو هم گفتم که بدونی. شوهرم نمیتونه وگرنه. وگرنه چی؟ بله اینجا نبودی نه؟ همون کاری رو میکرده که 13 سال پیش کردی. آره؟ بچگی کردم ولی پشیمون نیستم. نبایدم پشیمون باشی. تو به چیزی که میخواستی رسیدی دیگه نه؟ بس کن ناصر. تو رو خدا تموم کنیم کینه 15 ساله رو. مریم تو رو دوست نداشت که طلاق گرفت ازت. هیچ ربطی هم به ایرج نداشت. خودش به من گفت از اول عاشق رسول بوده. هرچی خدا به اون یکی زبون نداده بود به این یکی 5 متر داده بود. زبونش هم باعث شد که از مملکت بذاره بره. الانم که غیبشون زده یکی میگه تو کمپ هن یکی میگه پناهنده شدن یکی میگه مردن. دوست داشتی الان جای رسول بودی. برای تو که بد نشد. وقت تو چی کار کرد؟ تو ختم بابا من رام ندادی. چون سر برادرش شده بود. الان اومدی چی بگی؟ چی میخوای؟ اومدی ارث نداشته تو از من بگیری؟ نه. 90 میلیون پول مردم دست ایرج بوده. ازش گرفتن، ازش زدن، من نمیدونم. اصلا نمیدونم اینقدر پول همراهش بوده یا نه. دارم میبرمش گفتار درمانی. بلکه بتونه حرف بزنه. بگه این پول کجاست؟ من اومدی این روزه رو خوندی به خیالت من دیگه صاف شدم. به ایرجم کمک میکنم، آره؟ 90 میلیون تومن پولی که نمیتونه با خودش راه برده باشه. تو چرا انقدر هنوز ساده ای؟ هر روز طلبکارا بیان در خونم. آبرو برامون نذاشتن تو محل داداش. هر کی باشه همین کارو میکنه. پول کمی که نیست. حالا حالا هم رو من حساب نکن. حالا حالا یعنی تا کی؟ من که مثل تو فکر نمیکنم. بلند نمیشم برم به یه نفر که قرون داره پول از کف خیابون جمع میکنه بگم 90 میلیون تومن پول من بده که بدم به قرضم، به قرض شوهرم. برادرت هم که باشم تا ندونم این پول چی شده که نمیتونم بهت بدم. اگه اومده تو زندگیت باش اوکی من جور میکنم. ولی خودت هم میگی که نمیدونی چی شده. پس چه توقعی داری من چجوری بدم دستت این پول؟ اونم 90 میلیون تومن. 97 میلیون تومن. هر روزم بهره میاد روش. باریکلا. پس تو کار بهره و اسکانت و اینا هم بوده. فکر نکن چون قرض بالا آورده هر چی دلت خواست میتونی بهش بگی. بازم برو پشت همون شوهرت ببینم به چی میرسی. ببینم میتونه حواسو داشته باشه دست جلو هر کسی دراز نشه. یالا تداهاشو. مروا خاک بابا تا وقتی که سر پا بود رو همه حرفاش بود. حالا هم نمیدونه اومدم اینجا. چرا بدون اجازه آقاتون اومدین پس؟ برام پایین شریا افتاده بدون ناموسه همینجوری راه افتاده بدون ظرفه تو خیابون. من راه نیفتادم برم تو خیابونا. تو هم دیگه پایین شهری نیستی. با پول باد آورده که نیومدم بالا. یوم کف بازار کار کردم. بار بالا پایین کردم. گاری بستم پشتم. پول باد آورده آدم باد میکنه. آره من باد کردم. ولی کی این قانونو گذاشته که هر کی پول داره وظیفش که بقیه هم کمک کنه؟ هیچکی. خدا بیشتر بده. خودشه زده به لالی و علیلی طرفو شل کنه. تو هم بچه گیر آورده. این بازی‌ها دیگه خیلی قدیمی شده. برو بهش بگو دستت رو شده برام ببین چه جوری برات حرف میزنه. تو رو خدا پول خودت هم اینقدر حرام گفتار درمانی نکن.
ایرجا نمیتونم تنها بذارم، از پس کار خودش بر نمیاد. برمیومدم که فرقی نداشت، الان کارگاه 20 روز کلا تعطیل شده، کارگران بلا تکلیف موندن. از این هاش خیلی زیاده. الان برای کار درمانی یکی از این دانشجوهایی که این دکتر معرف کرده میاد کمکش. بالاخرهش که چی؟ بعد ببرمش یک کلینیک درست درمون. گفتم میام اینجا مهندسی مساعده چیزی به امید دست بلند باز میشه که نیستش. شنیدم بعضی وقتا میره دفتر کار، البته شبا میره. تو که قبلا هم اونجا بودی. قهوه میخوره برات بریزم؟ نه دست درد نکن، نمیخوره. شاید تو بتونی ببینیش. حق داره بند خدا بذاره بره، همه زندگیش هم بذاره باز کم داره. آخه کی فکرشو میکرد تو این مدت ها کم موضوع دلار این شکلی بشه؟ بفرمایید. خانم این دستمال نیست، سیمانه. واسه بگم فنر مخصوص بیارن تا بازش کنم. سیمان از کجا؟ دو سال نگرفت، حالا یهو سیمان زاید توش؟ من چی بگم خانم؟ من که دیگه توش نیستم که. چقدر هزینش؟ دیویستون. چه خبره؟ بیا ببینم، مگه نگفتی 50 تومن؟ خانوم اگه داخلش دستمال بود من 50 تومن ازتون میگرفتم. چه بود گندی هم اسید بریز فرار بزن بره. سلام آقا اسلام. سلام. این ورا مهر خانم. چه خبره؟ والا توی یه ماه پیر شدیم اینجا خدا وکیلی. نمیاد این طرف مهندس؟ نه بابا. شما منو پیگیرش هستی؟ نه من که 30-40 روزی بود نرفته بودم سر کار. رفتم تو خونه ساعده میدم نیستش، گفتم شاید اینجا باشه، اومدم سراغش. نه بعد اون 20 روزی که مهندس گفت تعطیل کنین کارگاه، کارشون همینه. اولش با امیدی که در اینجا رو باز ببینن اومدن رفتن، ولی 4-5 روز دیگه پی حقوق و طلب شد. بیا تو یه چایی بریزم بخور. آه بابا دست درد نکنی، چی اگرم پایی نمیره سر این درد کنه خوش من. چی شد آقا هستم که اینجوری از 4 ستون آسمون همینجوری داره بد میباره به سمی؟ نمیدونم والا. نه بابا چایی دست درد نکنی. من یه 4 ماه حقوق نگرفتم. تازه میدونی چه پیغومی داده مهندس؟ فرمودن از حقوق خبری نیست. ماه قبل هم که حقوق نگرفتیم بخاطر اینکه 20 روزشو کار کردیم هیچ. آخه این حرف تحویل میده؟ بس تمومه. مهندسه؟ نه بابا. شوهر خواهرشه. انباردار. یه بابا شلوغش کردیم، اونم یکی مثل ما دیگه. چی میخواست از این بیچاره؟ ماشینش میخواستن گلو بردن. آخه ماشین این چه ربطی به مهندس داره؟ تازه مگه چه غمی ارزه؟ وقتی حساب رسید به قرون و تومن آقا اسلام دیگه تمومه. نمیدونم والا حقوق دفتریارم داده یا نه. نه حقوق نمیخواستم، اومده بودم یه مساعده ازش بگیرم. با اجازت. کجا؟ برم کار دارم. این آقا قفوری بود اینجا کار میکرد، مهندس بیرونش کرد چشمش. آه خودم بردمش بیمارستان. چطور یادته؟ میگم خبر چیزی ازش نداری؟ آدرسی برم ببینم کاری اگه داره من برم. چه دل خجسته داری مری خانم، اون خیلی دل خوشی هم اینجا داشت که بخواد جواب تورم بده. نه بابا با من خوبه، من برای سیسمونی نوش کلی کار انجام دادم. باشه برات اسمس میکنم. خطت که عوض نشده؟ نه همونه. یادت نره ها. باشه چشم. دست درد نکن. ببین اگر میشناست و دعواتی داره سفارش ما رو هم بهش بکن، شاید لازم بشه ما هم بریم پیشش. دلار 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 دلار
بیاشم پوند دارم. خریدارم آدالا آخر. بله. حالا همون مهندس کجاست؟ ببینه ما رئیس شدیم. زنگ میزنیم. کارمند میاد خدمتون. بله آقا. برو در ببن. چشم. الان شکر. لابد خرجی زیاد شده. بله. میدونم. منم از توی دوا دکتر بودم. واسه همین خرجه هاشم بود که گفتم چشم در بیارم بندازم دور. خلاص. اگه درد ای رجم به چش خلاصه میشد خوب بود. رجب دنیایی همه شده جهنم. هر جا که باشی یه جایی بدترش هم هست که باید کلات بندازی هوا. تا حالا با پس اندازمون رد کردیم ولی حالا لا خرش داره. میری خانم فردا قبل از ظهر میری به همین آدرس. 30% از دستمزدت بابت کمیسیونه. 70% مال خودته. منم 10% میذارم روش. میشه 80. اینا از مشتری خوبا بونن ها. اگه دلشون رو به دست بیاری هفته 2 روز مهمونشون. میشه کارگر دائمشون. اگه دستت راست باشه چشم و گوش درویش که هست همونجا بازنشست میشی. چش. میری خانم خال زنک بازی در نیاری. نه از مرده بزنه از زنه به مرده خبر بالو پایین کن. نه نه آقا غفوری چی کار دارم. این زن و شوهرهای امروزی کلی سر و سر دارن. مثل ما ها نیستن که همیشون روه. خلاصه حواست چم باشه. فقط آقا غفوری من تا غروب باید برگردم خونه. آشب نمیتونم جایی برم. اونا برای جشن ها و میهمونی هاشون از ما کارگر نمیگیرن. خودشون کارگر دارم. دست شما درد نکنه. چقدر پول تو بساط داری؟ 2-3 تومن میشه. چند وقت تو کفاف میده؟ والا اوضاعم فرق کرده نمیدونم. چطور؟ هیچی اگر همینه که هیچ. گفتم اگر یکم بیشتر داشتی میشه کاری کرد که دست و بالت باز بشه. حتی با همینم میشه ولی نمیخواستم چپت خالی بشه. چه کاری؟ نمیدونم میتونی با خودت کنار بیای یا نه. یه جایی هست با این 2-3 تومن پول نقدت میتونی 10-20 تومن گیر بیاری. ولی این خیلی شرش پای خودت. 50-50 است. منم رفتم 2-3 نفری هم فرستادم براشون اومد داشت. اگه مجبور شدی میارزه. کجا هست؟ الان نه برو اونجا. گفتم که هر وقت اوضاع به هم ریخت زنگ بزن میگم میفرستمت. دست شما درد نکنم. کاش به جای اصلان مهندس رو سفارش میکردی. حیف از این چشمی که به خاطر اون کار از دست دادم. دیدیش بهش بگو بیاد پیش من. میفرستم این سر کار پیش همشنهای خودش. چشم. خسته نباشین. بفرمین چایی. هر شما کردی میشه استفاده کنیم. دست شما درد نکنه. بفرمی تا سرد نشده. باشه. ایتون چست رو بیار. کیه؟ از شرکت خدماتی اومدم.
کجاست؟ با تو هم بهتی میگم کجاست؟ چند بار بگم؟ نمیدونم. غلط کردی نمیدونی. برو مثل بچه آدم چکو بردو بیار، انقدر با من بازی نکن. تو که حساب پول خورده تو ماشین تو داری، چک امضا شده میذاری تو دستش. تو من که میدونم برداشتی بدی به اون مرتی که فکر کردی من خرم؟ ببین به فرضم که بهش داده باشم که ندادم، پول خودشه، حقشه، باید بالاخره بدی بهش پولش. حقشان؟ حالا وقتی ازش شکایت کردم انداختمش حال افتونی، اون موقع بیا بگو حقش چیه. ببین اون از خداشه تو شکایت کنی، از خداشه. من که شکایت میکنم، بی خود کرده بزنه مردم حرف در گوشی میزنه، اسمس عاشقانه میده. هزار بار بهت گفتم اون اصلا نمیدونسته از من هیچی. چه طرفداریش هم میکنه. بتی اون چکو بردا بیار، من خول نشم. میدونی من خولشم چه سگی میشم؟ اوکی خول نبودی. به بابا بیار این چکو دیگه. آره بچه‌ش بود. نمیاری نه؟ درست اما معلومه خودت چیه. چکو نمیاری؟ میگم چکو نمیاری؟ چکو نه؟ چکو نمیاری؟ روانی پول خوردن نداره. تو نمیفهمی یا خودت زدی به خریار؟ به گوه کشیدی تو زندگی منو با این پولای حروم. حروم؟ بابا تو خودت رشوه دادی سوالای کنکور رو خریدی و پروانه رو زدی به دیوار. به یکی بگو دست پیشش رو نشده باشه. رشوه؟ من اگه زور رشوه دادن داشتم که الان تو این خونه اسیر تو نبودم. انگار رشوه فقط پوله. ببند دهنتو، ببند دهنتو، ببند ماستر آبوش همه جا رو گرفت. بی غیرت، بی غیرت، نکبت، نکبت، تموم شه این نکبتی که من دارم توش زندگی میکنم. زندگی تو نکبته؟ تموم شه این زندگی نکبته؟ برگرد برو اون تیر دوغلو ببینم اونجا نکبته یا اینجا. آره، آره، من بچه تیر دوغلو هم. آره بچه، بچه شمرون، خوش به حالت بچه شمرون. به کسافت کشت زنده روزی هزار بار آرزی مرگ میکنم با این زنده. حالا بیا اینجا. برو چی کار داری؟ بیا یه دقیقه. حالا بیا کارت داری؟ کارش داری؟ این زندگی نکبته؟ این خانم از صبح تا شب مثل ملکه نشسته اینجا. پول ایلو توارش جمع کنه، پول اون میزدارخوری نمیشه. من دارم با میز زندگی میکنم. این شوهر منه. این خوک میریزه تو معدش به من میگه هرون خوب. من دو ساعت اومدم اینجا، هیچی از زندگیتون نمیدونم. حالا چشم که داری این بند و بساتو نگاه کن، بگو این زندگی نکبته. ببخشید من هیچ کدوم اینا رو ندارم، ولی تو زندگیم خیلی راحتم. تحویل بگیر شعورو، تحویل بگیر شعورو. بی شعور، بی شعور. خانم راحتی میای خونه مردم کلفتی میکنی؟ ببند دهنتو، خاک تو سرت. بهش برد کن، آخه ننه خودش کلفت. سر زیادی نزن، اسم مامان منو نیارا. آشکال عوضی بی همه چی میخونه واده. خانم شما ناراحت نشی احمق. بیا بینا رو جمع کن، خودتو زخمی نکنی فقط. خاک بر سره، این وضع زندگی ماست. من این حسابو بستم، الانم دارم میرم اعلام سرقت کنم. باشی اگه این برگ چک پیدا نشه دارم میفرستم تیر دوقلو ماسفندی بابات سرشیر بگیری. اسم چی بود؟ مری. مری خانم سواد داری؟ بله دیپلم. بیا. بذاری رو میز تمیز کنم. نه بلش کن، بلش کن، بشه کارت داره. فردا آزادی؟ بله. دیدم کارت خوبه. این دوستم تو خیابون پایین تر میشینه، گفتم بهش معرفت کنم بری اونجا کار کن. دست شما درد نکنه. مهری خانم بیا اینجا بر من بنویس 120 میلیون تومان در وجه حامل. فقط مواظب باش خط خوردگی نداشته باشه، این خراب بشه دیگه نمیشه اصلاحش کرد. چرا خودتون نمی نویسین؟ من زنشم دیگه، دست خطه هم میشناسم. همون چکیه که آقاتون میگفت؟ باز پرسی؟ نه میگم یعنی درست نیست چه که یه نفر دیگر بی اجازش خرج کنی. نه ترس، خیالت راحت، این پول میرسه دست صاحبش. بنویس. نه دقت کن دیگه. 120 میلیون تومان. میشه شما یه جایی بنویسین من روم بنویسم یه دفعه خط خوردگی پیدا نکنه؟ Yeah.
این همه دوست باشه. سلام. خوبی شما؟ الحمدلله. ایره چطوره؟ همون جوری. باید داشتیم بگینا تعارف نکنید. چشم، بی زحمت نمیذاریم. بفرمه. خیلی ممنون. فعلاً با عزتون. سلام. عباسو میگم دیگه چی ما دعوال پرسی؟ میگم این با ایرج خان یه کاری داره. چی کار داره؟ اصلا از وقتی که شما اومدین و این مرغ سرکنده است رو پا بند نیست. الان به سپیدی گفت میاد خونه شما. چند روز پیشم که میخواست بیاد پیش شما تا تو رو دید و پشیمون شد برگشت. آره من میگم یه چیزی هست به من نمیگه. حالا چی کارش داره؟ میگم که از این دوست ایرج خان نمیشه بپرسی اون خبر داره پسره. جلا؟ آره. اون کجا میدونه؟ چطور نمیدونه؟ خودم دیدم قبل تصادف با عباس و ایرج خان وسط بودن تو کوچه داشتن صحبت میکردن. این پسرم اون وسط بود. خب نه اون که نیستش، نیست و نابود شده. از بیمارستان دنبالش میگردم پیداش نمیکنم. خونش هم عوض کرده، تلفنش هم جواب نمیده. حالا من میگم اگه یه خبری شد به من بگی یا این عمرم خودش چیزی به من بگه. باشه میپرسم. حالا من دیگه میکنم. خدا نکنه حالا بیا یه دقیقه بریم توی چای چیزی. من واسه دلشوری دارم که نمیدونم. خب طبیعیه، داری دختر میفرسی خونه بخت. آره میگم یعنی عرصی به خیالتون نره ها. نه یادم ایرج خانم ورده بیا برای روحیش هم خوبه. باشه یادت نره ها. بیا الان یه دقیقه بریم تو. نه واسه یه حالی هم کار داشتی بگو عقد است. ایرج جان میخوام پانسمان پاتو عوض کنم. ایرج عباس آقاست بفرمایید. سلام. بعد موقع موزه نه بابا خواهش میکنم بفرمایید. تو خدا ببخشید اختیار داری. سلام ایرج جان خوبی؟ بذاری پشتشو بیارم بالا. نه اذیتش نکنم بشین کار دارم. مبارک باشه عروسیتون انشالله به سلامتی. خیلی ممنون. من قبل از اینکه سپیده رو رای خونه بخت بکنم ازتون حلالیت بگیرم. ما که از شما هیچ بدی ندیدیم.
ایرج به گردن من خیلی حق داره، من لایق نیستم. شما چند سال منو میشناسین؟ من با پول حلال و دست فروشی زندگیمو ساختم. بله. گرسنه خوابیدم و رومال مردم طمع نکردم. ایرج امانتی دست من داشت که باید به دستش میرسوندم، ولی رو امانتیش طمع کردم. وقتی دیدم ایرج رو آوردین و از اقدس اوضاعشو شنیدم، شیطون رفت تو جلدم. شرمندتونم. دشمن تو شرمنده بشه، بالاخره همه ما آدمی زادیم دیگه. من که خودمو نمیبخشم، تو روتونم نمیتونم نگاه کنم. شما بزرگی کنین، چشو خطای من ببندین. اشکال نداره عباس آقا، من خیلی وقت دارم دنبال یه امانتی میگردم. کی داده دست شما؟ حدود 2 ماه پیش ایرج اومد دم دکه، گفت اگه میتونم قرضشو بهش پس بدم. گفتم ندارم، ولی جور میکنم. جورم شد، ولی این قضیه سفیده پیش اومد که پاشه کرده بود توی یه کفش که میخواد با این پسر ازدواج کنه. بهش گفتم نصفشو الان بهت میدم، نصفشو بعد. گفت همشو بعدم بده. من آب شدم، رفتم تو زمین. گفتم این رجعی تو نبودی و بعد اون آتیش سوزی دکه رو نمیتونستیم را بندازیم. من الان هیچی دستم نبود، امتیازشم ازم گرفته بودن. بذار جای قرضم و این مردونی یکی که کردی سه دنگ از این دکه رو به نامت بزنم. قبول کرد، قلومه کردیم. من هم رفتم دنبال کارای اداریش تا این اتفاق افتاد. دیدم ایرج هم از کار افتاده، هم از حرف. من نامرد بی وجدانم، خواستم بزنم زیر حرفمو. من حساب کتاب این مدت کردم، از این بعدم سر هر ماه حسابشو میرسم، دو دستی میانم تقدیمتون میکنم. الو سلام آقا غفوری. مهریم الحمدلله بهتره، خیلی ممنون. نه نه، اونجا جای من نبود آقا. بله، میخواستم آدرس همون جایی که گفتین رو بهم بدین. نیستم؟ با کی کار داری؟ با آقای راستگو. فرمایش؟ من آقای غفوری فرستاده. برنو؟ بله؟ هیچی، بیا بالا. این درنا، این یکی. بله آقای غفوری، خیلی خوف داره اینجا. بله های پله میخور میرو. مطمئنه آقا غفوری؟ باش، من اینجام دیگه، بدونی شما. دست شما درد نکنه. خانم، من کاری که میتونم واسه شما بکنم اینه که اونم به خاطر آقای غفوریه ها، با پول یه قواره کوچیک توی خیابون 8 متری که پشتش هم به مدرسه هست، یه قواره خوشگل دوبره توی خیابون 20 متری به شما بدم که دوباره خیر شما پشت سر ما باشه. البته به خاطر آقای غفوریه من ضرر میکنم، ولی آقای غفوری دیگه گردن ما از زیاد داره دیگه. خیلی مرد خوبیه، اونم از همینجا شروع کرد، ولی خدا واسش خواست و کشید بالا، الان وضعش توپه. مهندس با این جناسیه رو بگیر دیگه، زمین مثلثی که ما نمیتونیم بریم تصمیم مردم رو داشت. ببخشید من 3500 بیشتر ندارم، راضیم به ضرر شما نیستم. نه با خواهر من، تو کار خیر که ضرر نیستش. خاک مرده، همه ما رو خاک بلند کرد،
البته خیالت هم راحت بکنم ما فساد معامله رو ساقط میکنیم. اصلا تو قولنامه هم مینویسیم براتون یه کپی برابر است سند مادر میدیم خدمتتون با مهر مزدری که خیال تخت تخت بشه. احتیاجی نیست فقط زودتر برام بفروشینش چون پولش احتیاج داره. فروش که والله ما مگه آفری بهتون نگفت ما فروش نمیتونیم کار میکنیم. نه فقط گفت با دو سه تومانی مال 20 میلیونی دستت میاد. بلکه بیشتر اون که خیالت راحت بشه ولی فروشش رو من حقیقتا کاری نمیتونم بکنم. حالا شاید بتونم یه دلال چیزی بهت معرفی بکنم یه زودتر برات بفروشه بره ولی اونم درصدش بالاست 6% کمیسیون میگیره. اشکال نداره. اگه اشکال نداره که یه کپی شناسنامه داری بهم بدی؟ کپی نه، اصلش رو بردم. خب اون شناسنامه از همین قدیمی هست دیگه آره؟ بله. همین قدیمی هست. یه کپی از شناسنامه خانم بگیر. تو چرا انقدر دست دست میکنی چته؟ این فضای سبز اگه 2000 متر بزنیم یه قواره 70 متری حد جنوبش میمونه. نه مهم نیست. اینجا نگاه کن. الان شما یه 7 متر از حد غربی مسجد بده به حد شرقی این چیز دیگه پارکه. از پایینم 3 متر بهش اضافه کن تمام میشه میره. متر برابر چند شده دانشگاه؟ آخه جنوبش میخوره به دکل فشار قوی اضافه کنه میره تو حریم. اون دیگه به ما ربطی نداره که. صاحب حریم باید دعوا خلیت بده. یاد رفته تصرفات به ما ربطی نداره که. بیا خواهش نستمارد. تشریف بیاری. اون چیزایی که به مهندس گفتم از شروط قولنامه است. دیگه تکرار نکنم اما تو ذهنت باش. بفهم. بشین. ببخشی من نفهمیدم شما منظورتون چیه فقط چرا حالا این زمین ها رو انقدر بیشتر از ما میخرم؟ فکرم آقای غفوری همه رو به شما گفته. ببین خانم اینا نظر بابای خدا بیامرز منه. 20 سال پیش دلش میخواست همه رو خونه دار بکنه. مرد. خدا رحمتش کنه. شما رو بیامرز. این قولنامه ها همش به تاریخ 20 سال پیش به امضای بابامه. الان منم گفتم که کارش انجام بدم یه خدا بیامرزی براش بمونه همین. مگه نه پول خاصی هم برای ما نداره. یعنی من این زمینو از پدرتون میخرم. آره آفرین دقیقاً همینه. باشه فقط من 20 سال پیش انقدر پول نداشتم که. علی این ثمن قولنامه ها همون 200000 تومانه. این پول بیشتری هم که ما داریم میگیریم واسه این مهندسایی که دارن اینجا زحمت میکشن. خدا وکیلی من خودم از جیبم دارم پول میزنم ولی هیچ چیزی برام نمیمونه. حالا شما یه پولی 1000 تومن 2000 تومن به من بدین بعد رد و بدل بشه. بیا یه معامله است دیگه 1000 تومن 2000 تومن بدین. فروختم. چون می خریدم دیگه. یعنی چی؟ بگی خریدم این چیز دیگه صیغه است باید جاری بشه. شما بگی من میگم فروختم شما بگی خریدم. فروختم؟ خریدم. مبارک باشه من خودم اینجا براتون اینم انجام میدم که دیگه خیالت راحت بشه. جواب میدی؟ خب بگو چرا هوا امروز بی پدره؟ قرار بوده تو پیدات بشه. خفه شو بی پدر تویی. آره من بی پدرم. چیه؟ نرسیده بهت دوباره؟ من بی پدر که 2 ساعت دیگه برای تو میشم عشقم و جونم و عزیزم. قرار شد آدم شدی برگرده بیا. گمشو برو آدم شدی برگرد بیا. من آدمم چه صفت؟ میخوام وسایلمو بردارم. لباسمو میخوام. لباسمو چه صیغه یه؟ لباس چه صیغه یه؟ گمشو برو ببینم فاز چیه تو. باشه بی تک بکنی نه اینکه بیشتر بکشی برگردی بیا. هری خفه شو. این زنی که اینجا چه غلطی میکرد ها؟ آره دوباره نقشه کشه جدیده باز. آره چیه؟ ناراحت شدی؟ غیرتی شدی؟ شهلا نرین تو اعصاب من ها. مهندس بیا اینجا ببینم. بیا اینا ها مهندسه خیاله دارد چه برو. هی اینجا چیکار داشتی؟ اینجوری میکنی خانم؟ اینجا چیکار داشتی؟ خیلی خوب مدام زمین خریدم ازشون. زمین خریدی بدبخت؟ یه برگه آثار آفتاب خورده رو چقدر انداخت به؟ خانم
به حرف اون گوش نکن بابا، اون مرده به معتاد جمعش. این زمینا که میفروشه به 100 تا مثل تو کلا یه بند 100 در 300 که 40 سال پیش باباش توش گنجه میکاشته، الانم وسط باند فرودگاهه. یه روز مدرسه میکشه میندازه به معلما، یه روز مسجد میسازه میده به پیرزنها، چند سال پیشم یه زمین فوتبال کشید خودم فروختم به پرسپولیس، گندش هم که در بیاد امضای بابای گور به گور شده به قیمت 20 سال پیش. شهرم میان میبندمتون پایینا. منم که خیر سرم نامزدش بودم 3 سال گذشته تو کاسم پول دادی بهش، مارو پس بگی سپرسی توی یا هفت جدت فهمیدی؟ برو خامشو نرید تو رسته من شهرم. آره معتاد بودم بکی گذاشتی کاسم اینجوری پشتم باش دادید نامر سه سال روز و شب چمردم بیام خرخرتو به جان میشنم. لات شدی مهندس، میگن هر کی برن تو عوض میشه، تو یکی عوضی شدی. نه خوشم اومد، خوشم اومد. درو واکن، وا نکنی میدونی که از دیوار میام بالا. واکن آبا من میام با کس و کارم. آبا خانم خیار مجلس ساقط شد رفت، حالا یه پاکت شیر بگیری بخوای برگردی پس بدی ازت نمیگیرن، که یه قواره زمینه. الله واکن عوضی. کیف داری اینقدر صف گرفتیش؟ هیچی، درست بگیرش دیوونه میزنن ازت. سلام مهری خانم هستم؟ آدم مهری، مهری خانم میگید بیا؟ سلام. سلام. حالا آقا ایرج چطوره؟ از کجا بگم؟ دیر اومدم ولی میدونم. چقدرشو میدونی؟ میدونم، همشو میدونم. بفرمی دم در بده. بفرمی مهری خانم، شرمنده آقای ایرجم بابت اون روز. من مجبور بودم تو اون اوضاع بذارم برم، من نمیتونم تو روی آقای ایرج نگاه کنم. بفرمی بفرمه انتخابش نبوده. راحت بخوابه؟ نمیدونم والا، حرف که نمیزنه. سپور برمیگردم، یه راه مطمئنم پیدا کردم. یعنی چی؟ تصفیه پول سیفی. میدونم که از جریان خبر دارید. شما که تهران نبودین، از کجا میدونین؟ نبودم ولی خبر دارم. بله همه خبر دارن جز من. مهری خان بسپارش به من، تا تهش هستم، حلش میکنم، قول میدم. چجوری پول رو ازتون زدن؟ خفتتون کردن؟ اون همه پول با خودتون میبردین کجا؟ 90 میلیون خیلی پول زیادیه، یه گونی پوله. 90 میلیون تومان آره یه گونی پوله، ولی 25000 دلار تو جیب بغلم جا میشه. دلار زدن ازش؟ آره. چند نفر بودن که حریفشون نشدی؟ چجوری هم به این روز انداختن هم پولا رو بردن؟ شما چرا هیچیت نشده؟ من نبودم. یعنی چی شما به من زنگ زدی؟ بردیش بیمارستان؟ بودم ولی تو دعواشون نبودم. نمیفهمم. پیش پلیس رفتی؟ من که خودم برم. ببین بولنزه رو بردن، بیا یه بگم بکشون ازت بیرون. درو باز کن با تو هم نمیتونه بیاد
بیاد. حتما تو اون وضعیت ببینید حتما باورت ببین میاد تو همون از نفسی که این میگه برم دون نمیگیرم از نفسی هم سی هم سی همون سه دفعه به هم خورده تو رو به خود کار نداشته باش خودشو خسته میشم میرم چیه مردی که چرا اینقدر داد میزنی؟ بهش میامد پشت زنش خواهیم شد تو خیلی مردی؟ با همین زن حرف بزن عجب روی داری به خوده یعنی مفهوم نیست من چی میخوام؟ مفهومه جوابش یک کلمه از ندارم عجب جواب اصلاحی باری کلمه خودش بگو بیاد بگه ندارم تو حالیش کنم نفهم میگم نمیتونه بیا برو بپرس بیا بیا برو بپرس آقا نکره یه دقیقه بیا مثلا بزن برو بپرس من جواب نمیخواد آروم باش اون میگه فلش شده افتاده تو تخت نمیتونه حرف بزنه تو یه دقیقه آروم باش من ردیفش میکنم اگه میخواستی ردیف کنم همون روز اول ردیف میکنی کار به اینجا نمیکشی یک ماه گذشته باشه تو آروم باش ببینم چیکار میکنیم ولی میدونم نمیتونی قبلا هم گفتم بعضی ایدش رفتی به طرزش نداره سر بعضی اون آدم نگاه نکن گدا صفته میگیره پولش نمیگم نمیدم که میگم چش مهلت بدین جورش میکنم ببین عبد برده دارم میبینی که منتظری اشاره است که خراب شه سرش تو بگی برو دیگه وقتی میگه جور میکنه جور میکنه جنب با وسط تو رو شنیده بودم این از کار افتاده حالا باورم شد آفرین حالا باورم شد آره باورم رئیس تو گفتم فردا میایم تصفیه حساب کدوم فردا فردا امشب پس حل دیگه بریم فهمی فردا پس فردایی نداره عبد برو آقا بریم بریم نه فردا میان دنبال پولشون تموم میشه این وسط ایشالله تا فردا یعنی چی؟ حله دیگه آقا جلال جواب نده بود گفتم باید ببرمش حال ما قیمت هم که دیگه قیمت سابق نبود طرف یه شبه قیمت رو سه برابر کرده بود زنم با بچه تو را که 6 سال منتظرش بودم مهری خانم جلو چشام داشت میرفت سر اینکه به موقع نشد پیوندش آقای ایرج فهمید همه کارا رو ردیف کرد بلیط و خلاصه همه چی اون 25000 دلار هم داد گفت برم برگردم با هم جورش کنیم پس بدی گفت با سیفی حرف میزنه که اجاره رو تمدید کنه ولی سیفی قبول نکرده بود گفته بود فقط 5000 تا رو تمدید میکنه اون روز داشتیم میرفتیم عقب زهرا که بریم فرودگاه آدمای سیفی رسیدن آقای رج گفت تو برو که بلیطا باطل نشه من ازشون مهلت میگیرم وقت تو رفتی دلم نمیاد تنهاش بذارم یه چند ساعتی وقت داشتم تعقیبشون کردم بردن سمت جاده قدیم یه سوله که ماشینای قدیمی آقا سیفی اونجاست خودش هم اومده بود خب اگه کاری از دستم برمی اومد که میرفتم خدا خواست من نرم آقای رجو برسونم بیمارستان زنده بمونه خدا خواست نری به خدا فکر نمی کردم اینطوری بشه مهری خانم وگرنه میرفتم دست رو دست گذاشتیم بلا رو سرشو بردم وقت ادعای رفاقت هم میشه تا آخرم شب و روز نوکریشو میکنم نوکر نمیخواد از کی رفته بود تو کار دلار؟ چرا من خبر نداشتم؟ سر اینکه تو پرنده فروشی کم آورد و بستش گفت شما دیگه نمیذارید بره تو کاری که ازش سرش نداره گفت فعلا ندونید بهتره تا چم و خم کار دستش بیا ببینه تو این کار اوکی بعدم بهتون بگه سلام داداش بفرمایی چه خبر بهتره؟ بهتر میشه بیاین تو خوشحال میشه ببینتتون حرف زن؟ نه بالاخره چی شد فهمیدی پولا رو کجا برد؟ بله جای بدی نبرده کجا برد؟ خرج دوا دکتر یه بنده خدا پول مردم ها؟ قرض دیگه پس میده مطمئنی؟ حالا بیا تو اقلا بیا ببین خواهرت کجا زندگی میکنه خوب شد میام این برای فرداست من دقیقا نمیدونستم رقمش تا امروز چقدر میشه گرد 100 تومن نوشت
فقط اگه بتونی زود پس بدی که خوبه. دست درد نکنه. اینجا بمونین، خودم میرم تو. چرا؟ اینجوری بهتره. آخه یه وقت بلای سرتون نیارم. فکر میکنی این دفعه پسشون بر بیای؟ باز کن درو. زنه ای رجم اون پسرم باشه چیکار کنم بزنم درو؟ به رئیست بگو اومدم برای تصفیه. نمیتونم پسشون بر بیام. باور کنین نمیتونستم. بهر خانم از این بعد رو من حساب کنیم. به خدا مثل یه برادر پشتتونم، همیشه قول میدم. شما برید، من خودم میرم. میرسونم به تو. دست شما درد نکنه، میخوام یه ذره راه برم. مهری خانم، پس مواظب اون چکه باشید. خواستیم طلبمون رو بگیریم، این نگاه‌های نفرین زده رو برمون سبز شد. اسم طلبکار بد در رفته، وگرنه این بدهکاران که همیشه طلب کن. وقتی پول رو میخوان سه بار تسبیح رو تموم میکنن با دعاهای خیرشون، وقتی پس دادن پول خودتو پرت میکنن تو صورتت. ما عادت کردیم خانم، شما پرت کن، عیبی نداره. قرار تصفیه است یا بزنه به کوب؟ اول بزنه به کوب بعد تصفیه.
نیومدم حساب قرون رو تومن کنم که میدونم طلبکار میشم. اونو میسپارم به روز و آدمش. با تو از زندگی من بکش بیرون. دعا کن ایرج حالش خوب بشه که واسه روزای زنده محتاج کسی نشی. از کی شاکی به چه جور؟ از خیلی. یعنی چی از خیلی ها؟ خانم برو، من هزار تا کار دارم. برو هر وقت فهمیدی مشخصا از کی شاکی بعد بیا. باشه آقا، من میگم شما بنویس. بفهم. خودتونم هم جرمشو معلوم کنین هم حکمشو. حکمو که من نمیدم خواهرم، من تحقیق میکنم. حکمو کی میده؟ شما اول بگو طرفت کیه، از کی شاکی؟ تو حکم تأثیر داره طرفم کیه؟